مهراب کدومتونی؟ خودمم. یاد بیرون ملاقاتی داره. جناب سروان نمیدونی کیه؟ نمیدونم، یه نفر به اسم مصطفی جمشیدی. میشناسم ولی خیلی وقت ندیدمش. سلام مهراب، خوبی داداش؟ چی شد؟ چیکار کردی؟ خوبم مصطفی، فعلا که میبینی. حالا چی شد؟ خانواده‌اش رضایت میدن یا نه؟ انگار تو کتشون نمیره، بی تقصیرم. یا امام رضای غریب، مگه حکم دادن؟ ده زبون واکو دیگه. آره دادن. قصاص. همیشه رد میشدی ازم ولی نگام نمی کردی. دلم خوش بود که شاید ندیده. یادته میگفتی نقاشیت خوب نیست، کجایی ببینی عشق چه دردی کشیده. خبر رسید به رفیقم، رفتم زیر تیغ. رفته امام رضا واسه پابوسی. نیومدیم ملاقاتیم ولی یادت باشه سر تو بود این دعوای ناموسی. گفته بودم توی این محل غیرت من تکه، میکشه هر کسی که تیکه بندازه به اون. من هنوزم همونم که میونه یه لشکر، دمه به دست سالم میام بیرون. گفته بودم سر این یکی حساسم، گفتم سر این یکی ننه بابا نمیشناسم. یادته گفته بودم هر کی دست بزنه بهش به مولا قسم جفت دستاشو میندازم. دستتو بردار از این خاطره همسال و سفر، عشقای دوزاری و چشیدم قلم پایی که پا بذاره رو مردونگی. خط قرمز داره تو کشیدم برده نمونم که برات دنیا بشم گولی بدم. گوش همسال تو رو بریدم انقدر حرص نخور جوش نزن گرد زمین. خون بتر از باشم به هم رسیدن. همیشه یه جایی میرسی که زانوهات بیشکنه، اونجاست که باید بفهمی زور زمونه بیشتره. یه جایی هست که همه کاروبارت افسوسه، یه مریض روحی مونده با غصای هر روزه. گیر کردی توی قفس خواهشت پروازه، تا شاخشی واسه هر کی میگه میری برو دروازه. خندت طولانی نشه وقتی خط میکشی دور من، اینو شنیدی که ته هر خنده ای گریه از گل من. چقدر بهت گفتم بمون نرو گفتم میمیرم نباشی نرو میری برو ولی دلت تنگ میشه گاهی. روزی که واسه تو دیگه نمونده راهی. نگذار یه روز میشی پشیمون، نگذار یه روز میشی پریشون، نگذار دلم بی تو میمیره، نگذار صدام بی تو میگیره. زیر تیغه آخه سجده های این روزاش طولانی شده. انقدر به خاطرت گرد و خاک به پا کردم. هوای این شهر بدجوری توفانی شده. بعد آتیشی که تو این دلم پا کردی میندازمت پشتم مثل کوله پشتی. تو توی خونت یه جو معرفت نداشتی. تو ما رو کشتی. دیوونگی بیاد سرانم، دل سوره دارم که کجا میره کجا میاد. کارم شده سردم هنو منو نشناختی، من هنوز همون عاشقم که کش بری کشتمت بمون و بی برو برگرد. هنوزم نخماتو دوست دارم و عشقات منو به گریه میندازه، صدای قلبم میکوبه. لبول پست و صبح وقت داری برگردی وگرنه میکشم این سیغا رو رقاب. اینجوری خوبه نه صدای خستم نه نوای رازقی.
دفعه کشیدم و کشیدم تا خون بره جون بره آخه بدجوری خسته بودم باری نبود که توی قلب من میمرد اون با نگاه های عجیب کفر منو در می آورد هرز می پرید من کشتمش در فکر کشتمش من اون بد لعنتی و با عشق و لبخند کشتم پرونده هم کامل شدم با چند تا سیگار و یک در پی اثبات یه جور با عشق و لبخند کشتمش این کار میکرد حرف منو وقتی که چشمامو میدی گناه تازه‌ای نداشت